سلام دوستای عزیزم، امیدوارم که حالتون مثل همیشه خوب باشه. ما در شهر زیبای تبریزیم و این هتلی هم که پشت سر من میبینید بهترین هتل 5 ستاره تبریز، هتل لاله پارک، که ما میخوایم امشب در این هتل اقامت داشته باشیم و تجربه سفرمون و اقامتمون توی این هتل بهتون بگیم. پس مثل همیشه همراه ما باشید. هتل لاله پارک بهترین هتل 5 ستاره تبریزه که تو قسمت شمال شرق تبریز قرار داره که تو یکی از مناطق خوب و گران قیمت تبریزه. تو سال 1395 یعنی حدود 6 سال پیش تأسیس میشه با 220 اتاق، 7 سالن کنفرانس، یک تالار مجلل، سالن ورزشی، استخر، سونا، جکوزی و امکانات دیگه که ما سعی میکنیم تو این ویدیو چند تا از امکانات و جاهای مختلف این هتل رو بهتون نشون بدیم. اینجایی که الان دیدید لابی هتل بود که از نظر من طراحی خیلی شیک و زیبایی داره. اینجا هم تصاویری از شخصیت‌های مهم ایرانی هستش که بیشتر این شخصیت‌ها متعلق به تبریز و این منطقه از ایرانه. این هتل دقیقاً در کنار مرکز خرید لاله پارک قرار داره که بهترین مرکز خرید تبریزه و از اینجا هم میتونید برید به مرکز خرید. از اینجا راه داره که ما حتما تو این ویدیو میریم و این مرکز خرید رو بهتون نشون میدیم. خب ما الان کلید اتاق رو گرفتیم، بریم که اتاق رو با هم دیگه ببینیم. خب اینم از اتاق ما. اینجا توی طبقه 12 و اینجا هم اتاق دولوکس بهش میگن. توی نگاه اول که دارم نگاه میکنم به نظرم یه اتاق ایدئال و خوبیه. 35 متر. اینجا امکاناتی هم که داره اینترنت وای فای، تلویزیون، تلفن، تهویه هوا، سشوار و حالا بهتون نشون میدم امکانات دیگه هم داره. ما برای یک شب اقامت تو این هتل 2,520,000 تومان دادیم که به دلار میشه با دلار 33,000 تومانی حدود $75. از اینجا هم بریم ببینیم که چه ویوی معلومه.
اینجا هم نمایی از شهر تبریزه که از پنجره اتاق هتل داریم میبینیم. خیلی قشنگه به نظر من، مخصوصا توی شب که شما میتونید از اینجا این قسمت از شهر تبریز رو ببینید. اینجا هم چند تا برگه گذاشتن که راهنمای خود هتل و تلفن‌های ضروریه که میتونید اینا استفاده کنید. اینجا چای ساز داره، قهوه و چایی هم داره. این هم یخچالشه که توش به اندازه کافی به نظرم پره. این قسمت هم دستشوییه. من سعی میکنم که کامل بهتون نشون بدم که دیگه همه جای هتل رو ببینید. اینجا هم چند تا کمد بزرگ داره که سیف باکس. چند تا کشو هم اینجا هستش. اینجا هم رخت آویزه. این هم یه رخت آویز دیگه است که داریم میبینید که به نظرم در کل اتاق به نظرم خیلی خوبیه. خب دوستای عزیزم، الان دیگه صبح شده و ما هم میخوایم بریم به صرف صبحانه و از صبحانه‌ش هم براتون ویدیو بگیریم و بهتون بگیم. این هم نمای طبقه 12 هتل که از شهر تبریزه و داریم میبینید. صبحانه یه هتل تو طبقه دومه و رایگانه برای کسایی که تو این هتل اقامت دارن. الانم که دارم یه نگاهی میندازم به نظرم صبحانه‌اش خیلی کامله. اینجا قسمت نون و شیرینیه. به نظرم اینجا شروع کنیم بهتره. این سوپ جوه، سوپ خامه‌ای، سیب زمینی تنوری. این هم تخم مرغ. این هم قیساوایی که مخصوص شهر تبریزه. من تا حالا نخوردم اما میدونم که از خرما و گردو و تخم مرغ درست میشه. تخم مرغ با اسفناج. این هم چیکن استراگانوف. نان دارچینی. این هم عدسی. خوراک لوبیا. واقعا صبحانه‌اش به نظرم خیلی کامله. فرنی. این هم حلیمه که اگه ایران اومدید حتما بهتون پیشنهاد میکنم که امتحان کنید. اینجا هم انواع مرباها، بیسکویت و خرما و توت و شیره انگور و عسل داره که واقعا جای همتون خالی.
اینجا هم انواع نوشیدنی هستش، آب میوه و شیر و قهوه و چایی هم این قسمت. اینجا هم انواع پنیر و خامه و سوسیس و کالباس و سالاده که واقعا دارم نگاه میکنم خیلی کامله و به نظر من یکی از بهترین و کاملترین صبحانه‌ای که من توی هتل‌های ایران دیدم. از این قسمت هم میتونید املت سفارشی بهشون بگین که براتون درست کنم. ما بعد صبحانه اومدیم به قسمت لابی. همونطور که قبلا بهتون گفتم دقیقاً در کنار هتل لاله پارک بهترین مرکز خرید تبریز قرار داره به اسم مرکز خرید لاله پارک. ما دقیقاً از همین دری که وارد شدیم، این در فقط مخصوص مهمونهای هتله و با کارت هم باز میشه و شما باید تو این هتل اقامت داشته باشین که بتونید از این جا وارد مرکز خرید بشین، وگرنه ورودی اصلی جای دیگه است. من قبلا از مرکز خرید لاله پارک ویدئویی رو گرفتم و توی کانال گذاشتم که اگه ندیدید لینکش رو تو قسمت دیسکریپشن میذارم که اگه دوست داشتین ببینید. خب دوستای عزیزم، اینجا هم یه قسمت دیگه از لابیه که میتونید اینجا تو این قسمت بشینید و استفاده کنید. این هم بگم که من با هتل هماهنگ کردم و قرار شد که الان بریم و دو تا از بهترین اتاقاشو با هم دیگه ببینیم. اینجا اولین اتاقیه که بهتون نشون میدم و با هم میبینیم. اینجا سویت اکزیکیوتیو 62 متره. قیمت این اتاق شبی 4,300,000 تومنه که به دلار میشه حدود $130. اینجا قسمت نشیمنشه که قهوه ساز و یخچال و چای ساز تو این قسمته. اینجا هم اتاق خوابشه که یه اتاق خواب مجزا داره و امکانات اتاق ما رو داره، با این تفاوت که اینجا وان هم داره. از پنجره هم بریم بیرون این اتاق رو با هم دیگه ببینیم که اگه اومدید اینجا چه ویوی میتونید ببینید.
اینجا دومی اتاقی که اومدیم سویت جونیور 64 متره. همونطور هم که داریم میبینید برخلاف اتاق قبلی نشیمن و خوابش با هم دیگه است. قیمت اینجا شبی 3,600,000 تومنه که به دلار میشه حدود $110. اینجا هم سرویس بهداشتیه که این اتاق هم وان داره. هتل لاله پارک همونطور که بهتون گفتم تو یکی از محله‌های گرون قیمت و خوبه تبریز و حدود 15 کیلومتر تا فرودگاه، 16 کیلومتر تا راه آهن و 17 کیلومتر هم با ترمینال فاصله داره. از پارک ایلگولی حدود 10 کیلومتر و از مرکز شهر که بازار تبریز باشه و مسجد جامع و مکانهای دیدنی دیگه حدود 10 کیلومتر فاصله داره و شما میتونید با ماشین 15 دقیقه تا 20 دقیقه به مکانهای دیدنی و مرکز شهر تبریز برسید. دوستای عزیزم خیلی ممنونیم که از ما حمایت میکنید، خیلی ممنونیم که این ویدیو رو دیدید. امیدواریم که از دیدن این ویدیو لذت برده باشین. ما سعی میکنیم که مکانهای دیدنی و بهترین هتل‌ها رو بهتون معرفی کنیم که اگر به این منطقه از ایران که اومدید بتونید یه انتخاب خیلی خوبی رو داشته باشید. مثل همیشه نظرتون رو به ما تو قسمت کامنت ها بگین. براتون آرزوی شادی و موفقیت داریم. مثل همیشه مواظب خودتون باشین. تا ویدیو بعدی، خداحافظ.